زویا نرو، لطفاً نرو. مجبورم برم شاهرخ. بدون تو نمیتونم زنده باشم. موندن من اینجا از اولش هم درست نبود. الانم دیگه هیچ حقی ندارم که اینجا باشم. این خونه خودته زویا، خونه خودته. نه، اینجا خونم نیست شاهرخ. من دیگه اینو فهمیدم. تا هم وقتشه که اینو بفهمی. بعدشم فقط چند روز طول میکشه. دیگه یادت نمیمونه که دختری به اسم زویا اومده بود تو زندگیت. هیچ وقت نمیتونم فراموشت کنم. اینو یادت نره. زویا داری کجا میری؟ خانواده‌ام اومدن. اما تو که گفتی هیچ خانواده‌ای نداری. خانم، فامیلتون بیرون منتظرم. زویا لطفاً زویا نرو، لطفاً. اگه تو از اینجا بری شاهرخ. من باید از اینجا برم. تو شاهرخو اذیت نکن. مراقب خودتم باش. باشه پسرم، داریم میریم. پسرم خیلی خیلی ازت ممنونم. نه آقا، نیازی به تشکر کردن نیست. بیا دخترم. ना तेरे बाजू लगदा जी, मैं तेनू समझावां कि ना तेरे बाजू लगदा जी, तो के जाने प्यार मेरा मैं करां सजना वे दिल नहीं लगदा वे तेरे बाजू दुनिया तो कुछ नहीं सजदा वे रावो चकलो के